بسیار مهم آماده جنگ. کیودی پای نمک در نمکدان شوری نمید کردن روی دیس به مهدی جهان، دیس و دیس بازی دو نابغه تفل مارکت. اوکی همکنون کیودی پای دیسمون کرد. بس از 6 صبح داره میزنه. واقعا فکر کردی چون طبقه پایین داری تمرین میکنه 24 صدای چکش تو این خونه است از شر من خلاص میشی؟ نه خیر، امروز اومدیم رول‌های الاتون رو بدیم. اما یه نکته، حتما جوین دیسکورد شو و میماتو بساز، رول الاتو بگیر که بتونی تو فینال شرکت کنی. حال خوشی ندارم، دست از سر ما بردار. مسابقات فرمول 1 در زمان حضرت سلیمان. ندیدیم همچین چیزی. استالم در دوران کودکی آن هنگام که این شاهکار رو از آشپزخانه برمی‌داشت. آدم خیلی کابوی هفته شوخی نمی‌کنه. خب اگر بخواد چه مورد هدف قرار بهترین حس دنیا رو داشت. ختمه که اعضای فامیل و همه داخل خونه دارن گریه میکنن، من و پسر خالم تو اتاق پشت. اوه یه لحظه فکر کردم نزدم رکوردو یا امامزم. دوش حداقل یه رول الو میخوای. میم ها مال خودم، من تگ پیجم روشه، فکر نکنید دزدیده. هم تو این کشور. ممنون دادش، خیلی معلومه که خیلی روش کار کردی، دمت گرم. قیافه من و برادران هنگامی که فهمیدیم یکی از بچه‌های کلاس بغلی از کلاس ما تخته پاک کن برد. عاشق این ملت شریف ایران بعد رفع فیلتر شدن تلگرام و یوتیوب. همه مشکلات برطرف شده. خنگ‌ترین بادمجون گنگی. درسته. این چند مرد با شرف برای دختره که تنها تولد گرفتن. شب تولدم تنها رفتم کیک گرفتم، بعدش هم بخشیدمت ولی نکنین ادامه همون عکس است. وای خدای کمک. بسیار مهم آماده جنگ. کیودی پای چه اتفاقی افتاد؟ نمک در نمکدان شوری نمید کردن روی دیس به مهدی جهان، سلطان موسیقی پیش دبستانی ایران و دیس و دیس بازی دو نابغه تفل مارکت. اوکی همکنون کیودی پای دیسمون کرد و به ما گفت تفل مارکت. ولی ما نشینه میگیریم و رد میشیم چون کیودی پای پسر بدی نیست و یه خورده هم بی‌ادب. دوستان من به خاطر شرایطم به این پسر نمیتونم بخندم و نظر بدم، رد میشم. وایسا تست هوش داریم. گلزار دونه 5، این 7، این و این 3. چه ربطی داره؟ وقتی تو جمع خانوادگی یهو ماهواره میره رو تبلیغات. کی به گوشش نرسیده آبت میاد. حسرت اینو داری که 2 ساعت روش تلمبه بزنی. اگه تو هم زود انزالی و میخوای 2 ساعت رو کار باشی. دقیقاً همینه. 90% تبلیغات ماهواره در مورد زود انزالی و دیر انزالیه. جوری که به رفیقم نگاه میکنم بعد اینکه جوکمو دزدید و کل کلاسو خندید. یه میمه دیگه بود. معلم نگران نباشید امتحان مثل آب خوردنه. اون دانش آموزا بابا نکنید این کارو برادر من. منم خونه با بزرگ دوستم، ولی چرا کف خونه این شکلی؟ صابونای اون خونه استفاده نکن. گلزارا فا کثافت آشغال 100 دفعه گفتم بابا ریتوس فرق داره نریم توش. میمرهای مهدی جهان ساخت میم. نه دانلود. آره نه اوضاع الان بهتره. الان بیشتر میما رو دارن میسازن، قبلا همش دانلود بود. آقا میم بسازید. نون تو میم ساختنه 5 میلیون 5 میلیون. حسم بعد از اینکه به مافیاهای ایتالیایی گفتم نمیتونید بخورید، آورا مثبت 100,000 اعضای خانواده مافیا. عالی بود. ایرانی با دلار 110 تومانی هر 365 روز وقتی زمین یه دور کامل دور خورشید میچرخه.
من نمیدونم، ما خیلی مقاوم شدیم، شل کردیم، یا کلا آدمای شادی هستیم، واقعا اوضاع خیته. موقعیت همه کتابا رو افتادی فقط دینی 20 شد. والعود دندن لی و قبل طب طبنی طب. الو نمیخوام، فقط یه رول بده نسخم. واکنش من به پستایی که رفیقم ساعت 6 صبح برام میفرست. چرا این شکلیه؟ میو خدا میو. تو حالت روی روانی آیسونو خیلی دوست دارم. نمیدونم چرا ولی دلم میخواد یه رول به حسام بدم. نسخه. ذات قربان دارم تو خونه سیگار میکشه. هر شاویه با ترخزگی خمانوی قرار. هر کی الو نده هر شب زیر فرماندهش میکنم. عزیزم شبتون هم بخیر. امیدوارم چی مستر اینجا چیکار میکنه؟ و خب ببینیم و خب ببینی که چه زودتر ما با هم ازدواج کردیم و صاحب 2 بچه جیگون مگول شدیم و به هم بگن بابایی ده من پیسه بگم. آجی مستر هم کیرینج نبود. به خودت بیا حمید. من الان چجوری رول ندم؟ حالا من این موزیک به هم میخوره. برخید بنده خود سکته کرد. موزیک کاملا مرتبطه. شرط میبندم هرگز نمیتونی به این جوک نخندی. این که ربات دیسکورد منه. به چنل جهان میم خوش اومدید. تو این چنل فقط مربوط به مهدی رو ارسال کن. دیسه قوی بود. آقا تو بخش جهان میم هایی که مربوط به کامیونیتی خودمونه بسازید، تو بخش مدیا هر میمی که اومد بسازید. خیلی ساده است. من نمیدونم چرا نمیفهمم. اینو انتظار نداشتم. هیچ کس نمیتونه وقتی داری بهش کمک میکنی ببینه به هیکلت. بابا معلم پشت میز ورسز معلم جلوی ویدیو پروژکتور. جالب بود. من وقتی آرایشگری که ریده به موهام ازم میپرسه موهات خوب شد، دیگه بهتر از این نمیشه. عالیه، فوق‌العاده است. ممنونم. مرسی. درسته خیلی عجیب غریب میرقصه ولی من انرژیشو خیلی دوست دارم. وقتی میخوای به کراشت درخواست بدی ولی به رفیقت یه دوربین میدی تا اگه رد کرد بگی دوربین مخفی بود. خیلی غریب عالی بود. اینو باید یادداشت کنم. پراید 131 مدل 93. سلام هنوز موجوده؟ سلام بله. حدس میزدم. از سگ کمترم. اگه 404 حرف بزنم. من 2 فروردین 404. سقوط من در خودمه. عالی. جوری که آدمای عادی سیبو میبینن، جوری که افراد ناشنوا سیبو میبینن. ثانیه‌مون رو دزدیدم. حسم وقتی داشتم با یه خانم محترم حرف می‌زدم ولی چون حرف که و گ کنار هم بودن به جای گیر نوشتم تو رو خدا بذار فاهمت. یوتیوب اونا گرد و خاک بودن و به من هیچ ربطی نداشت. کار خرکاری تو آرزوی بیکارایه، خانه کاگلی تو آرزوی زلزله زده و سیل بردایه، لبخند روی کومی تو آرزوی افسردایه، خاطوی بجغه تو آرزوی بسته گلنه دارایه. فکر کنم ویدیو انگیزشیه. اگر ایگو رفیق داره که کلو غلماغل میکنه رایی کمی ویدیو را حسیت نصیحت از من گوش کنم ماموت کنم. پیوی وقتی دزدنت و خیلی نامحسوس گوشی رو در میاری که به خانوادت زنگ بزنی. حساب شما برای برقراری ارتباط کافی نمیباشد. لطفاً ابتدا موجودی خود را افزایش. وای غم. حس اون شبی که فرداش قرار اولین کامپیوتر دوچرخه یا گوشی تو بخری. اون لحظه که 5 صبح اتوماتیک پا میشی. وقتی پدرت داره تلفنی حرف میزنه و میگه این شماره رو زود یادداشت کن ولی 2 رقم آخرش اشتباه نیست. تا جایی که من میدونم تو فقط یه معتادی یا عاشق عملی به درد نخوری. یه کابوس میتونه باشه. پسر تو سربازی معلوم نیست چی میکشه. پسرش تو سربازی
خدا وکیلی برای ما خیلی سخته. من اینو این البته این اما سخت‌تره ولی کلا سربازی خیلی سخته. همین که صبح 5 پا میشی کافیه. بابا وقتی یادمه سربازم بس دیگه من نمیتونم دیگه گوه خوردم. باید پست بدی سرباز بگیر بخواب. رئیس پادگان چقدر شبیه خودش. ریدم. الو بده رئیس پادگانم. دوستان این که یه عکس میذارید و من فکر میکنم ویدیوی روش کلیک میکنم اصلا مپس خنده‌داری نیست. من فکر نکنم شما هم بهم بخندید. من دودول قبلیم کنده شده سوراخ کردی هرمزا. حسم بعد این که 10 تا خانوم ازم درخواست بیرون رفتن کرد. دونگ رفته بودم دستش زمین. میواتو دوست داشته. من روسیه رو به خاطر وسعت زیادش میشناسم. من روسیه رو به خاطر سیبری میشناسم. من اطلاعی ندارم. بابام داره موهای داداشم از ته میزنه چون یه سرطانی رو مسخره کرد. منی که زن حامله رو مسخره کردم. داداش قرار شب سختی داشته باشی. اون بچه فامیل 9 سالمون وقتی بهش ادیت یاد دادم فرداش توی آپارات خیلی حقه. واقعا یه رول علوم میطلبی. خیلی سریع رد شدم صداشو در نمیاد. دیگر نجات پرستی ممنوع. به چهره این سیاه‌پوست مظلوم نگاه کنید. خیلی آشغالی. وضعیت سابوفه هنرستان اگه وینستان موجود میکرد. رقص میچان در عروسی هم محله ایش بولم از ایایی به هم میخورد. کاملا بر اساس واقعیت. سال نوتون مبارک. نباید اینو متوجه میشد. به چت جی پی تی گفتم برام میم بساز و شد این رژیم. حاجی این چیه؟ این چیه؟ رژیم غذاییم خیلی بد است. مطمئن نیست شوخی یا احمد. حاجی هوش مصنوعی خیلی هم باهوش نیست فعلا. مهدی جهان بعد سیزن 1 علومی پولاش تموم شده باید گدایی کن. فقط 2 تا ویدیو تا فینال سیزن 2 علومی با جایزه 5 میلیون تومان بود. رفیقم چرا برات 20 سال حبس بریدن؟ من جلوی بیمارستان معلولی. کسی که نشسته چوب تو کونش شکسته. هر کی از جاش بلند نشه گیه. نه من نمیخوام برم جن. حقیقتش سخته ولی ما شاید آخرین نسلی باشیم که رنگین کمونی رو مسخره میکنه. فکر نکنم. اتفاقا ما اولین نسلیم. نسل قبل مثلا ندیدن همچین چیزی. از امشب دیگه زود میخوابم. من ساعت 4 صبح در حال تماشای مسابقات جهانی برش همچین مسابقه ای داریم. anschneiden, deshalb dreht das Messer auf die andere Seite. Zack. So, wir fangen hier an. Oh. عالیه. مدیر پسرتون چند تا تهجیر آورده. یه تذکر بهش بدین درسش خوب بخونه. ذهن بابا. ببین که بابا اومده. بابا با یک عروسکه. بهترین تذکر وقتی خونه مام بزرگت خوابیدی و اون یه دونه لامپ تصمیم میگیره هر 3 ثانیه یه بار فلش بنگت کنه. واقعیت. پشمام اینو از زندگی من ساختم. آقا بس ممنونم که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگه میخوای خیلی بخرنی ویدیو رو ببین تا ویدیو بعدی. خدافظ. اینجوری شد آخرش.